به نام خداوند بی نهایت بخشنده و مهربان. خداوندا، من از تو ایمان می طلبم، ایمانی که تا دیدار خودت دوام بیاورد. خدای من، خوشبختی من کجاست پروردگار من، وقتی سعادت جز از مشرق دستهای تو طلوع نمی کند. مفر من، روزنه نجات من، گریزگاه من کجاست وقتی هیچ پناهی جز تو نیست. یا رب، خدای من تو را به خودت شناختم، با خودت و به واسطه خودت. تو بودی که مرا به سوی خودت راه نمودی، تو بودی که مرا به خودت خواندی و دعوتم کردی. اگر تو نبودی و اگر تو عنایت نمی کردی، من چه می دانستم که تو کیستی؟ سپاس خدایی را سزاست که به غیر او دل نمی بندم، و اگر ببندم هم دلم را می شکند و پشتم را خالی می کند. سپاس خدایی را سزاست که به او تکیه می کنم و او گرامیم می دارد و دست نوازش بر سرم می کشد. و به مردم تکیه نمی کنم که اگر کنم خوارم می کنند و تنهایم می گذارند. سپاس خدایی را سزاست که از من بی نیاز است، اما با من دوستی می کند و به من محبت می ورزد. این خدای من به راستی ستایش برانگیز است و به حقیقت دوست داشتنی است و به واقع سجده کردنی. راستی که محبوبی به خوبی او نیست و او معشوق ترین من است. خدایا، آنچنان که من دریافتم راه‌های به سوی تو هموار است و چشمه‌های جوشان امید نزد تو سرشار. دست امید و استمداد گشودن به منبع فضل تو مجاز است و درهای دعا و نیایش برای فریاد کنندگان و طالبان تو باز. خدایا، به این حقیقت رسیدم که مسافر مقصد تو راهش نزدیک است و تو پوشیده نیستی از بندگان خودت و آنچه تو را ندیدنی می کند پرده کردار بندگان است. خدایا، من روی نیاز به درگاه تو آوردم و دست تمنا به سوی تو دراز کردم و سفره استغاثه پیش تو گشودم و به ریسمان دعای تو آویختم، بی آنکه لیاقت عفو تو را داشته باشم و شایستگی اجابت خواسته هایم را. آنچه مرا به درگاه تو کشانده اطمینان به کرامت توست و اعتمادم به درستی وعده های تو و پناه ایمانم به وحدانیت تو و معرفت یقین آکندم به این حقیقت که مرا خدایی جز تو نیست و تو یگانه معبود بی همتا و شریکی. خداوندا دلم را آکنده از عشق خودت کن و خشیت از خودت و باور به کتابت و ایمان به خودت و اشتیاق به سوی خودت، ای صاحب جلالت و اکرام.
عشق به دیدار خودت را در من تشدید کن و تو نیز دیدار من را دوست داشته باش و در ملاقات با خودت آسایش و تکریم و گشایش مرا قرار ده. خدایا حساب مرا در کتاب آنان که به پرستش غیر تو تن دادند نیاور. مردمی که فقط به زبان ایمان آوردند تا جان خیش را برهانند و به آمال خیش دست یابند. ما نه فقط با زبان که هم با دل خیش به تو مؤمن شدیم تا در آغوش عفو خودت پناهمان دهی و امید به خودت را در سینه هایمان تثبیت کنی و دلهایمان را پس از هدایت از لغزش و کژی مصون بداری و از چشمه رحمت خودت سیرابمان کنی که تو بخشنده ای بی‌نظیری. به عزتت سوگند که اگر مرا برانی هم از درگاهت نمی روم و از زمزمه الهامات قلبیم در شناخت کرامتت دست نمی کشم و پا از واده بی منتهای رحمتت بیرون نمی گذارم. بنده به کجا می تواند بگریزد جز دامان مولای خود؟ مخلوق به کجا می تواند پناه ببرد جز به آغوش آفریننده خود؟ خدای من گامهایم را استواری بخش و بازم مگردان به آن وادی‌های بدی که در گذشته از آنها نجاتم داده ای، ای پروردگار جهانیان.